واقعا کی ماند که بهش سلام بکنم؟ خانم مدیر مرده، حاج اسماعیل گم شده، یکی یک دانه دخترم نصیب گرگ بیابان شده. گربه مرد، انبر افتاد روی عنکبوت و عنکبوت هم مرد. و حالا چه برفی گرفته. هر وقت برف میبارد دلم همچین میگیرد که میخواهم سرم را بکوبم به دیوار. دکتر بیمه گفت هر وقت دلت گرفت بزن برو بیرون. گفت هر وقت دلت تنگ شد و کسی را نداشتی که درد دل بکنی بلند بلند با خودت حرف بزن. یعنی آدم بشود عروسک سنگ صبور خودش. واوخوان رو در پلی استور یا اپ استور جستجو کنید.